شده چی؟ این یه ساعت اومده اینجا همش میگه امشب حرکت امشب حرکت، خیالش میخوای میره کوفیشه؟ من میگم نمیشه زین؟ برنامه عوض شده، ما امشب حرکت میکنیم. گوش کن ناخدا، از دهن خسرو آباد که رفتیم تو خلیج یه 3-4 ساعت توی خلیج میگردی، همچین که سپید سر زد برمیگردی به ساحل خودمون. جان سرهنگ، کار ما که تموم شد. کار تو وقتی تموم میشه که برسیم به مقصد. ولی من و شهرام قرارمون تا همینجا بود. بیچاره شهرام، اگه زنده بود که کار تو تهران تموم شده بود. میبینی که من بهت لطف داشتم. بابا من گرفتارم جام سرهنگ، چرا متوجه نیستی زن بچه من بلا تکلیفن؟ ماموریت من تا اینجا بود تموم شد رفت. شما هم که دیگه به من احتیاجی ندارید، صبح اول وقتم میرسید مقصد. وای وای وای، چرا تو حالیت نیست که ما داریم چیکار میکنیم؟ دیوونگی اگه بخوای برگرد. من دیوونم؟ من خرم؟ من نفهمم؟ من خرم؟ هر سه دیگه خفش حرف نباشه. ببینم به گشت دریایی چیزی بر نخوردی؟ با تو هم گفتم به گشت دریایی چیزی بر نخوردیم؟ نه قربان، من چیزی ندیدم. فکر کردی با خر طرفی؟ بی همه کسی بی وجود همینجا میکشمت. منش کن، من دیگه منش کن، منش کن. اگه اینو بکشیش که نمیرسی اون برا طرف احمق. من دیگه منش کن، منش کن. اگه اینو بکشیش که نمیرسی اون برا طرف احمق. نمیفهمی داریم دور خودمون میچرخیم. بیا بیرون، بیا بیرون. کسافت نقشه یه کسافت بیشون. بشون ببندش، بشین سر جات، محکم ببندش. خیلی خوب، پس یه کاری میکنم، من دستاتو باز میکنم، دوتایی میریم سراغشون، فقط اینا مسلحن، مراقب خودت باش. محتم از خودت دفاع کن. من وکیل من هنوز نایمده آقای قاضی. وکیل؟ کدوم وکیل؟ جناب قاضی چیزی ثبت نشده، وکیل تسخیریشون رد کردن. تو که وکیلتو هم رد کردی، چی میخوای بگی؟ من وکیل داشتم، دوبار اومد ملاقاتم تو زندان. حرف اضافه ممنوع، اگر دفاعی از خود نداری بشین. با توجه به مدارک، جرم متهم محرز و بحشد مجازات محکوم میگردن. خط به جلسه. اینجا خیانت. خیانت؟ بیا بیا ببین رکب خورده. حالا چی داری میگی؟ خیانت. پس بگو واسه چی میخواستی پیاده میشی؟ نگران زن و بچت نبودی؟ یه جایی محموله رو قایم کرده بودی، حالا میخواستی بری سراغشون؟ آره باشه. بگو کجا قایمشون کردی تا خوراک کوسات نکردم. حرف بزن. باشه میگم، گفتم میگم، خفشو میگم، بسته دیگه میگم. تو همون باشی، دم اسکله جاسازی کردم همون جا. مثل من که نمیتونی خوش نکن. کمک افشا منو.
هاست که نشستی. آخ چیو، خودش مگه نیمد در خونه ما؟ مگه خودش نگفت من میخوام وکیل مامانت بشم، مامانت رو آزاد کنم؟ من دوست باباتم، من کیمیا بودم. از نیومد دادگاه. اون آقا رو فراموش. آخ چه جوری مگه؟ بلند شو برو تو کوچه و خیابون ببین مردم راجع به مامانت چی میگن. چی میگن؟ اون قهرمانه، کم کاری که نکرده، یه ساواکی رو کشته. آخه حرف مامان منو نجات نمیده، آزادش نمیکنه. نجات میده. ما میتونیم این خبر رو تو شهر پر کنیم، مثل زندانیای سیاسی که مردم عکس و شهر حالشون همه جا پخش میکنن. رژیم اینجوری تحت فشار قرار میگیره، مجبور میشه آزادشون کنه. نمیکنه. اصلا پاشو برو پیش پیمان، اون با استادش حرف زده، قبول کرده وکیل مامانت بشه. دیگه از اونا هیچ کاری بر نمیاد، از ایشکی هیچ کاری بر نمیاد. کیمیا چیو، اینقدر ناامید نباش. مگه تلفن از این آقای نگرفتم؟ خواهی تلفنشو داشتم. به قول پیمان این آقا اصلا مشکوک بوده. از کجا معلوم راست گفته وکیله؟ پاشو پاشو تا زندایت خونه است، با پیمان بریم پیش استادش. پاشو دیگه، من چی کار کنم؟ گریه نکن دیگه باریکلا. مرد کی که میزنه میکنم اون سجاره؟ بذار ببرمش بیام. بیا میرم حالا با پیمان مرم دیگه اونجا. بایش میکنم من میبرم به خوابونمش. ببخشی جان دایی من برمونم. کیمیا خانم حالتون بهتره؟ خیلی ممنون. بسی من با عزتون امان کردم یه سر بریم دفتر آقای فتی. آقای فتی که؟ اون وکیلیمون دیگه، بهتون گفتم نگران نباشین، آدم صاحب نفوذیه. اتفاقا نرگس هم بهم گفت که مثلا که آقا پیمان با استادش صحبت کرده، استادش هم وکیل خوبیه، قبول کرده وکالت مامانو به عهده بگیره. ولی فقط امیدوارم اشتباه نکرده باشیم. منظورتون چیه؟ آقای مهتبی هم وکیل ماهریه، هم سرشناس. منظور من اشتباه فهمیدین خانم. من فقط منظورم اینه تو شرایط فعلی مملکت و با موقعیتی که مهری خانم درش گیر کرده، شاید نتونیم با روال عادی پرونده رو ببریم جلو. اگر میگم بریم پیش آقای فتی به همین دلیله. عرض کردم آدم صاحب نفوذیه. اگه صلاح میدونین به آقا پیمانم بگین. کیمیا؟ بله. برات سوپ درست کردم، کجا میدونم؟ اساس مامان با عزتون، من یه سر با کیمیا خانم میرم دفتر آقای فتی. مطمئنی کیمیا باید همراهت باشه؟ چرا که نه؟ بهتر من برم، درم باز میکنم. خیلی ممنون. خدافظ. فقط کیمیا خانم ممنون میشم سریع تر آمده بشین. من بسالم از بالا بردارم. چرا میخوای کیمیا رو ببری؟ حالا ایرادش چیه؟ میاد اونجا با فتی صحبت میکنه، اینجوری حسابش میده محروم میشه. بابا سلام علیکم. سلام. سلام. چی شده؟ پای تلفنم اصلا نفهمیدم چه اتفاقی افتاده. چی شده؟ چی میخواستی بشه؟ از آرش جان عزیزت سوال کن چی شده؟ چی شده؟ من چی کار کردم؟ چی کار میخواستی بکنی؟ بابا کارگرا در کارخونه رو بستن، هیچکی رو نمیذارن بره تو. چی کار کردم؟ مقصر خودتی. وقتی بهت گفتم همشون رو اخراج کن ترسیدی. همشون رو اخراج کن؟ اون ستایی که تو گفتی من اخراجشون کردم، همونو شدن آتیش بیاره معرکه. خیلی خوب، حالا تمومش کن. بس که نمیفهمی چه گندی زدی، نمیفهمی چه اشتباهی کردی. بابا کارگرها اعتصاب کردن، کارخونه تعطیل شده، میخوان منو اونجا گیر بندازن تو کارخونه، حق و حقوقشون رو از من میخوان. منو چهر خواهش میکنم، این خونه به اندازه کافی خودش مصیبت داره. همه چیزو باید بهش توضیح بدم. نمیدونه این خونه باده تو چه شرایطیه که من نمیدونم تو چه شرایطیه. تو لطف کن ول کن، کاسه داختر ازاش نشو آقای خودخواه. اگر منظورت اینه که فکر خونوادت هم، نه فکر اون کارخونه کوفتی، عیب نداره. معنیش اینه که کاسه داختر ازاش هم باشه. تو اینجوری فکر کن. پس لطف کن، لطف کن دیگه، به خانواده من کمک نکن، به خواهر من کمک نکن، با اون دوستای عوضی بابات امیدوارش نکن. سلام دایی. سلام. چی شده؟ هیچی، تو کارخونه یه مشکلی پیش اومد. موضوع کارخونه فعلا مهم نیست، بریم. دایی ببخشین، فقط میشه شما یه زنگ به دایی شریف بزنین؟ چون من هر چی زنگ میزنم میزن دایی میگه که جا؟ هیچی، میگه دایی شریف رفته دنبال بابات. من فهم کنم یه چیزی میدونم ولی نمیخوام به من بگن. باشه، به شما بگم، من نگرانم. باشه دایی، بهشون میگم. باشه شماها برین، دیرتون میشه، بریم. خیلی من فقط
کامرانم ببخشید. خیالت راحت، من مراقبشم. بریم بریم، دیرتون نشه. خداحافظ. صبر کن ببینم، بگو کارخونه چه خبر بود؟ ای مهتا، من همه این چیزا رو از چشم تو میبینم. چه خبر بود؟ بابا کارخونه رو دیدی که گند زد به کارخونه رفت. صدا تو بیار پایین. حالا میخواد مهری رو نجات بده. افلا کیمیا سر و صدام شروع شده ها. آه سر این تر به بفرمی. سلام. سلام. کجای کیوان؟ سلام. مغازه اکبر آقا بودم. مغازه اکبر آقا برشید. احتایی احالی محلی اینا چیه؟ اینا رو بل بذار. احتایی هم چیه؟ احتایی هم گفتن حالا که برو پس بده بشو بگو نمیخوایم. خیلی ممنون. احتیاجی نداریم ما کیوان جا. کیمیا اصرار کردن زشت. ببخشید کیمه خانم، من فکر میکنم میخواستم بهتون محبت کنم. نه نه مسئله نیست اصلا، منطقه خود احتیاجی نداریم. ببین من اگه چیزی احتیاج باشه خودم تهیه میکنم. میخوایم بهتون کمک کنم؟ نه خیلی ممنون. از دانشگاه گرفته تا بازار همه مردم میشتم بیرون. شده کار هر روز مردم، تا نتیجه هم نگیرن دست بر نمیدارن. میگم شعارای این چند روز شنیدی؟ ما میگیم شعار نمیخوان نخوص وزید. خسته رم. سلام علیکم. چرا برشون گردنده بابا؟ اینا هدیه است. خیلی ممنون، ما احتیاج نداریم. خیلی خوب بابا، میذارم به حساب. هر وقت بابا برگشت حساب نه اصلا بحث این حرفا نیست، احتیاج نداریم، تو خونه داریم. دستتون در نکنیم. خدا ببین دخترم صبر کن. کیمیا چه کار باید کرد اصلا سر این قضیه گیر افت؟ ببخشید. سلام. سلام. خوب هستین؟ خیلی ممنون. کیمیا خانم بهتون که گفتم این آدم اصلا معلوم بود یه ریگی به کفشش. آبی مام من چیکار کنم؟ به خاطر نجات جون مادرم مجبورم به هر کسی اعتماد کنم. نه به هر کسی. من اصلا پیشنهاد میکنم امروز الان با هم بلند شیم بریم پیش آقای مهدوی استادم، این مسائل رو باش در میون بذاریم، باش حرف بزنیم ببینیم چی پیما. میگه اون راهو چاره نشون. شما باز این حرف خودتونو میزنی. من میگم اگه شرایط پرونده نرمال بود آره حق با شما بود. آخه الان که نمیشه با روال عادی شما بگیرید. بالاخره باید تلاشمون رو بکنیم، نمیشه که دست بذاریم رو دست. اگه تلاش شما کار خرابتر کرد چی؟ من فکر میکنم داره دیر میشه. با اجازه برش. خواهش میکنم بریم. منوچهر بیا، بیا گرفت. الو. سلام عزیز خانم، حالتون چطوره؟ خوبی عزیز خانم؟ بله قربانشون. میگم حال مهری خانم چطوره؟ حالش خوبه؟ ها؟ نه والا شریف اول صبح با دوستش رفت بیرون از آقا فرا. نه والا خبر ندارم، فقط میدونم رفته سفر دیگه، کجا و چطوری خبر ندارم. نه شریف هم منتظرش، ایشالا که برگرده. سلام آقا رسول. سلام علیک. حالت خوبه؟ یا الله. سلام. سلام رسول. سلام. سلام. ها جمعتون جمعه، خیر انشالله. خیر انشالله. رسول جان یه زحمتی بکشینی بریم آراش بنداز برادر. ماشین استواره، خودش کجاست؟ معلوم نیست. تو دست به کار شو. ما دنبال دردسر نیستم مامو. ما دنبال دردسری برادر من. ناصر داره بهت میگه راش بنداز. رسول جان تو فقط در ماشین رو واز کن. کارت نباشه، همه چی با ما. همون ما قسم خوردم دیگه دست به کار خلاف نزنم. خب آقا چه کار خلافی؟ کار خلافی اونایی کردن که دنبال استوار را افتادن رفتن. ها راست میگه، نگران نباش، تراش بنداز. باش اما کسی نفهمه کارمونه ها. راش بنداز.
خدایا توبه. دسته در میکنه آقا بسید. حالا در صندوق رو باز کن. صندوق چرا وسایلشون رو با خودشون آوردن؟ ناصر جان باز کنی ببینیم داخلش چیه؟ قابل اینجا نه. دست در نکن آقا رسول، شما میتونی برید. یادتون نره چه خوری به ما دادینا. این سرکار استوار بفهمه پوستمو کنده سا. یادت راحت برادر، دست در نکنه زحمت کشید. برو به سلامت. برو ماشینه. میخواین چیکار کنین؟ عتیق خانم بی زحمت این ماشین جا به جا نشه تا خود آقا فرخ بیاد. باشه. ما میگم شاید یادش رفته اینا رو با خودشون ببرن. هی سندا چیان؟ شاید مال همون ساواکن که میگن کشته شده. شاید هم به دردشون نخورده نبردنش. ببخشید. شریف یه دقیقه بیا. برادر از زنگ زد. نگران فرخ بود. اونم نمیدونستم چی بهش بگم. مهری چیزی نگفت؟ هیچ. هنه تو حبسه. بیچاره مهری. تکلیف خودم هم نمیدونم. بمونم اینجا تا وضعیت فرخ معلوم بشه. یا برم تهران. خواهرم زندانه. بچه هاشم بلا تکلیفن. حالا که هیچی معلوم نیست. تو هم اینجا کاری از دستت بر نمیاد. چرا؟ یه کار مونده باید انجام بدم. حسن باشی. ممنون. بفرمایید. با سر گربان رفیق کار داشتم. یه لحظه پایلا صداش میکنم. چرا زودتر نیومدی پیشم؟ نگفتم خب منتظر بودم. فکر کردم فرخ بر میگرده. عجیبه. فرخ اومده تا خرمشهر. اون وقت به من سر نزده؟ ببین چهار نفر بانش رفتن اون ور آب. اونم قاشاقی. اگه به گشتی ها ما میخوردن که حتما گزارشش دستم میرسید. نگرانم برو با من. میترسم براش اتفاق افتاده باشه. شاید لنگشون قرض شده باشه. یا اینکه سرگردون بودن توی دریا. تو میتونی کاری کنی؟ نمیدونم. شاید بتونم. اما... اما چی؟ هیچی. تو برو. خبرشو بهت میدم. آقای مشفق تشریف آورده. بگو بیاد تو. خواهش میکنم بفرمایید. بله متشکرم. خیلی ممنون. سلام. سلام. بشین. ببین من با کیمیا خانم اومدم. اونو برای چی آورده اینجا؟ خب نگران بود گفتم بیاد اینجا یکم دلداری بهش بدی بفهمی داریم برای چه کاری میکنیم. تو از من چه انتظاری داری؟ میدونی اگه بابات بفهمه چه قشقرقی به پا میکنه من از وکالتش عزل میکنه. چرا باید بفهمه؟ چرا باید بفهمه؟ دلیلی نداره. دلیلی نداره؟ بله. تو از من انتظار معجزه داری؟ طرف قاتل قاتله مأموره رو سوابق کنم میندازی قاتله. اصلا خودت بهش زنگ بزن بگو شرط آرش برای اینکه برگرده همینه. اوه. گفته باشم. چه میدونم هر چی دوست رفیق داره بعد ردیف کنه. بعد این قضیه این خانم حل شه. تموم. ببین آیه محترم بابات از تهدید خوشش نمیاد. من بهت نگفتم اینجوری بهش بگی که یه جوری بگو بهش بر نخوره قبول کنه. برم بگم بیاد. یه لسب بین تو اون دختره نه چه وضع حرف زدنه؟ یعنی چی؟ نه که ایچی نیست. نه که ایچی نیست؟ من خره هم ها؟ داشتی میرفتی یهو برگشتی شدی ناجی نجات دهنده. ببینم مگه من به شما توضیح بدم چی کار میکنم؟ اصلا شما فکر من بهش علاقه دارم.
خب من چیکار باید بکنم؟ کار که معلومه، یه جوری ببین یه کار کنه نگرانی در بیاد، یه جوری بهش آرامش بده، بگو قضیهشو حل میکنیم. همین. نگران نشه، آرامش بدم، امیدوارش کنم. اگه نشد چی؟ برای چی نشه؟ تو که هزار یک جور گند کثافت‌کاری مشفقو جمع کردی. اینجا که میشه زورت نمیرسه. آره من از دست تو بابا چیکار کنم؟ که فقط حرف خودتونه. بگو بیا تو. پاتو جمع کن. بفهم. راحت باشی. خیلی هم خوش اومدیم. سلام. ایشون های فتی هستن، از وکلای برجسته شهر. سرکار خانم کیمیا پارسا. مشکل مادرش و مهری خانم که عرض کرده بودم خدمتون، در جریان هستین دیگه؟ بشین. بفرمایید. راحت باشین. کیمیا خانم، واقعیتش من داشتم با فتی در مورد مشکل مادر شما صحبت میکردم. این بود که از ایشون خواهش کردم شما به جمع ما اضافه شین که با گوشای خودتون این خبرهای خوبو بشنوید. واقعیتش هممون میدونیم مهری خانم تو موقعیت خطرناکی گیر کرده، ولی آقای فتی با افراد صاحب نفوذی که در دستگاه دارن قول دادن که این قضیه رو برای ما حل کنن. من فکر میکنم خودشون توضیح بدن خیلی بهتر باشه. آره من توضیحی ندارم بدم، من کارمو شروع میکنم به زودی. یعنی چی؟ یعنی نمیخوان با مادر من صحبت کنن؟ اگه لازم باشه چرا، الان بودنش به دردمون نمیخوره، من کارمو خوب بلدم. کی میخوانم شما بهتره به این مجموعه اطمینان کنین. آقای فتی وکیل با نفوذی هستن. من مطمئنم مشکل مادرتون حل میشه. بهتون قول میدم. ایشون آزاد میشه. آره. من آزادش میکنم. باز شروع شد. من نمیدونم اینه چی میخوان. بشین. مگه نمیبینی چه خبره؟ چه بلایی نمونه تا خونمو، من خودم میرم. یعنی چی خودم میرم؟ اگه یه بلایی سرتون بیاد چی؟ چه بلایی؟ خب هر بلایی سر همه مردم بیاد سر منم میاد. خب شروع شد، بذار من این ماشین رو پارک کنم تا سر کوچه‌تون باهاتون بیام. آرش من اصلا میخوام برم تظاهرات. تو تظاهرات تو برنامه‌ت نیست برف کسی گوش بدی نه؟ آرش اینا مردم خوشباور و فناتیکن به قول شما. بله منم دارم، نمیخواد شما بیاین پیش جمعیتی که قبولشون ندارم. شما قبولشون ندارم به خاطر که دارم میبینم چه بلایی دارن سر من بکت میارن. نگاه کن میبینی اونا دارن حقشون رو میگیرن. شما وقتی قبولشون ندارین چرا میخواین با من بیاین تو تظاهرات؟ میخواین منو برسونین؟ شما کجا میدونی من قبول دارم یا ندارم؟ اتفاقا در کارشون خوشم میاد. یا خوشتون بیاد؟ بله خوشم اومده. دارم تکلیفشون رو روشن میکنم. بالاخره دارم تکلیفش روشن شه دیگه، معلوم شه این وریه این وریه. شما معلوم از خودتون طرف کی هستی؟ بله دقیقا شما طرف کی هستی؟ طرف شما. آقا آرش طرف من طرف مردمه، مردم هم با شما و پدرتون و امثال شما مخالفن، میخوان اوضاع شما رو هم بزن. من قاطع بحث سیاسی نکن، خواهش میکنم نگران اوضاع پدرم هم نباش. خیالت تخت اگر یک ریال از پول مردم قاطی اموال پدرم شده باشه، من قول میدم وقتی این اموال رسید دست من همه رو برگردونم به مردم. قول میدی؟ تعهد میدم. واقعا برمیگردونی؟ تطبیق اینجا رو ببین. اون روزا خروش مردم پایانی نداشت. راهی که انتخاب کرده بودن بی بازگشت به نظر میرسید. اینو همه فهمیده بودن و هر چیزی که در توانشون بود به میدون آورده بودن.
خیابون رنگ خون به خود گرفته. همه این اتفاقا نویده یه تغییر بزرگ رو میداد. این وسط تو این کوران بعضی ها کنج عافیت گزیده بودن و با سکوت کاری جز تماشا کردن نداشتن. بعضی ها خودشون رو به صف پیروزی نزدیک میکردن و رنگ مردمی به خودشون میگرفتن. بعضی هم درست در دل حادثه از جونشون مایه میذاشتن. خونواده ما ولی اون وسط قربانی دام و دسیسه ای شد که بهای سادگی و خوب بودنشون بود. پس مواظب خودتون باشید. من فقط منتظر تماس شما هستم دیگه. ببین باشه، شما به این پسر همسایه‌تون بگین با این استاد نازنین 18 سال سر این پرونده برداره. فرتی کارشو بلده. خداحافظ. من از پس خودم برمیام، نگران نباشید. کجا آقا؟ عزیز من کجا؟ یه لحظه اجازه بدین. من نمیخوام ماشین تو رو دست برمی‌دارم. ماشین تو بردم اینا. جان یه دقیقه بیا بشین. خب پیداش میشه دیگه، چرا اینجوری میکنی؟ نمیتونم، نگرانشم. جانم جانم مهتاب جون، میشه که کامل رو نگه دارم من برم دنبال کیبا؟ من نگهش میدارم ولی میدونی که با من غریبی میکنه. غریبی نشه. خب بیا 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 بغل خودم میبرم میخوابونمش. جونم جونم بابا، کی میخوان دست از این کارو بردارن؟ این چی کار میکنه این بچه‌گونه مرد؟ یا برو دیگه، خب اینجا موندن به چه درد میخوره؟ پیمان کجاست؟ سلام، سلام، نگران نباشید. بابا، بردن شو تا عمل نمیدونیم بریم. مگه چی شده؟ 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 من بود، اصلا تقصیر من شده. چی شده؟ خب حرف بزنید ببینیم. چی شده؟ چی کار میکنید؟
حالا سر من چطور؟ میدونی چند نفر آقا تو اتاق هم هم کدوم سر این دهیجه سال از تیر خورده بود تو پاش ما ماشه نده تیر هم پاش تر آورده خونریزش هم قد شده خونریزش قد شده چرا به من نکن؟ نگران نماش خونه خورده یه دقیقه بشین اینجا مادر بشین اینجا بشین اینجا بشین اینجا بچم تیر خورده کیوان کیوان چه داری گریه میکنی من؟ نه بابا تقصیر تو چیه؟ گریه نکن ببینم نکن این کارا رو ای بابا خدا رو شکر پس خیلی ممنون که ایوانم بله بهتره پس ما رو بی خبر نذارین دیگه باشه دست شما درد نکنه خداحافظ دیدی امین حالش خوبه دو روز دیگه مرخص میشه اگه طورش بشه که ایوان خودمو نمیبخشم میگم طورش نمیشه الان آوردنش تو بخش حالش خوبه که آوردنش دیگه بیا دادش بیا غذا تو بخور میخوام بهت یه خبر خوب بدم بیا بخور دیگه بابا داره برمیگرده نه من و آقارش امروز با هم رفتیم پیش وکیل خانوادگیشون میگه خیلی آدم پرنفوذیه شاید بتونه تو همین یه هفته مامانو از زندان آزاد کنه خیلی خبر خوبیه دیگه کیوان چرا گریه میکنی بابا تو مثلا مرد این خونه ای از اینکه به منو دلداری بدی سینجا پوره گرفته گریه نکن مرد این خونه بابا بود کیمیا که غیبش زد وقتی بابا نیست مرد این خونه شمایی گیبه خب اینجوری رفتار میکنی همه به ما ترحم میکنن من خوشم نمیاد تو کوچه راه میریم تو خیابون راه میریم دلم میخواد سرمونو بگیریم بالا چرا بین این همه آدم کیمیا خانواده ما بعد اینطوری بشه اون از بابا که غیبش زد اینم از مامان که افتاده زنده بدبختی از این بیشتر کامرانو ببین این خواست خود مامان بودا من و تو هم باید تلاش کنیم که مامانو سربلند کنیم تا وقتی هم که بابا سفر شما مرد این خونه ای پس نباید گریه کنی ما بدبخت نیستیم امیدت به خدا باشه ایشالله همه چی درست میشه داداشی قضا تو به خدا خوشمزه درست کرد سلام خانم کامفر پروازتون خوب بود؟ متاسفم تو این شرایط شما رو میبینم منم شریک غمتونم باورم نمیشه اومدم تو این مملکت شهرام نیست آره باورش برای منم سخته قرار بود بیاد تولد این بچه رو بگیری هی بهش گفتم اینجا شروع ده مراد به خودت باش اصلا نمیفهمم هیچ این روزا اتفاقای عجیب زیادی میفته آخرین من نمیفهمم چرا اینطوری شد بفهمم شما تازه از راه رسیدین خسته این بفهمم این استراحت من بفرم طفلی شهرام چقدر منتظر بچهش بود شهرام بهترین دوستم بود این گردن من خیلی حق داره خوبه که شما معنی رفاقت رو فراموش نکردی تو این اوضاع پر هرج و مرج و اینا طبیعیه که بالاخره شما هم دنبال گرفتاری خودت باشه دیگه دنبال بالا کشیدن و ارتقای خودمون بودیم
خبر نداشتیم همین پایین بودن میشه عامل نجاتمون. اسم و موقعیت تو چشم که نباشه کسی هم کاری به کارت نداره. شهرام خیلی زشت کشید؟ نمیدونم، من اونجا نبودم. وقتی شنیدم باورم نمیشد. ای وای خراب بود بره. نمیدونم چجوری سر از اون خونه لعنتی در آورد. اوضاع احوال شما چطوره؟ تعریفی نداره. یه چند ماهی همه مامورا بلا تکلیفن. کی باورش میشد یه روزی مامورین ساواک بیفتن زندان؟ درست مثل خرابکارای برانداز. کاش شهرام هم افتاده بود زندان، لااقل اینجوری زنده میموند. ببینم، تو میدونی شهرام از فرخ چی خواسته بود؟ تا جایی که من فهمیدم شهرام هر چی داشت و نداشت و داده بود به فرخ براش ببره مغز. بعد فرخ هم یه غیبش میزنه و شهرام هم میره سراغش رو بگیره. که الان کجاست؟ سرتونه منتظر شما بودیم برای مراسم کفن و دفن. میخواید بریم خونه استراحت کنیم؟ من یه خونه خالی دارم، خونه‌ای که شهرام این مدت توش بود. نه، من خودم اینجا جا دارم. منو ببخشید، اما میخواستم یه پیشنهادی بهتون بکنم. میتونم ترتیب ملاقات شما رو با متهم بدم. متهم؟ مهری؟ قاتل شوهرتون. لازمه که حتما اونو ببینید. محبوب خانم، شهرام دیگه کشته شده. اون زنم تا چند روز دیگه میره بالای دار. فقط قبل از مرگش گرهی هست که به دست اون زن باز میشه. کاری که شهرام میخواست بکنه و نتونست. پدرت حالش خیلی خراب بود. اولش فکر کردم به خاطر توه و اینکه قالش گذاشتی. بعد فهمیدم موضوع مهمتر از این حرف هست. آخرشو بگو، چیزی بهش گفتی یا نه؟ آره گفتم، کلی بد و بیرو بارم کرد. گفت تو این اوضاع تو به فکر نجات جون کی هستی؟ ها؟ یعنی چی به چی دیگه؟ چرا؟ خودم با تیمسار صحبت کردم. خب از اول باید همین کارو میکردی. تیمسار که تو رو میشناسه، الکی چرا به اون گفتی؟ ولی سر جاش نبود. یعنی چی سر جاش نبود؟ خب اونم مثل هم قطرهای دیگهش فرار کرده. متاسفم. فتی این جواب من نیست. خودت یه فکری باید بکنی. چه میدونم، یکی دیگر رو پیدا کن. کی؟ اونایی که من میشناسم اگه تو زندون نباشن رفتن اون بره آب، یا اینکه خودشونو توی سوراخ سنبه‌ای قایم کردن که وقت رفتنشون برسه. به اون دختره بگو کاری از دستت بر نمیاد و خودتو خلاص کن. همین راحتی. یعنی چی فتی کاری از دستت بر نمیاد؟ ببین حرف آخر الان بهت میزنم. تهش اینه که خودت وکالتشون رو قبول میکنی. چیت فهم شد؟ تو مثل اینکه حالیت نیست. این پرونده هست و نیست منو به باد میده. دفاع از قاتل یه مامور عالی رتبه ساواک از فکرش هم نکن. میگم یه چیزی، حرف منو نمیخونی. اگه پدرم بهت بگه چی؟ به اونم جرأت داری بگی؟ نه جرأت داری بهش بگی؟ دستاتو بده من ببینم. مراقبشون باش. پیش بچه اول اونه. میدونی چند وقتشه؟ سال ها منتظر اومدنش بودیم. اسمشو گذاشتیم شهریار. شهرام خیلی دوست داشت موقع تولدش پیش من باشه، اما نشد. شنیدم اون روز آخر پیش تو و بچه‌هات بوده. چیزی از تولد شهریار نگفت؟ نگفت چقدر برای دیدنش لحظه شماری میکرده؟ محبوبه خوبه، بعد از این همه سال اسمم یادت میاد. به من گفت به یه فامیل اعتماد کرده، یه فامیل دور که خیلی قابل اعتماده. حتی اون روز آخری منو سپرد دستش که برسونه فرودگاه.
همین اعتماد شد بلای جونش. کاش شهرام هیچ وقت به تو و فروخ اعتماد نمی کرد. این حرفو نزن محبوب. از بی پناهی و بی کسی به شما پناه آورده بود و شما باش چیکار کردین؟ چطوری تونستی مهری؟ پیش اومد. آره بذار بهت بگم چطوری پیش اومد. سعی کردید با فریبکاری محبتش رو جلب کنین. دیدین که اوضاعش به هم ریخته، سعی کردین از این موضوع سوء استفاده کنین. دیدین که حالا اوضاع به هم ریخته است، دیدین که موقعیتش رو از دست داده، بهترین وقتشه که نقشتون رو عملی کنید. دروغ؟ نه دروغ نیست. شهرام از کارش استفاده داده بود، میخواست از کشور خارج بشه، اما میترسید، به شماها اعتماد کرد، هرچی داشت و نداشت داد به شوهرتو که از مرز خارج کنه. اما شما چیکار کردین؟ شوهرت که با اموالش فرار کرد، تو هم شهرام کشتی. خودت میدونی که همه حرفایی که میزنی دروغه. دروغه؟ پس به من بگو حقیقت چیه؟ شوهرت الان کجاست؟ شنیدم یه چند نفری دنبال کارت هستن که بیارنت بیرون. میدونم که کمم آدم تو دستگاه ندارین، اما کور خوندی. خودم باید تناب دارو بندازم گردنت، میفهمی؟ شهرام به فرخ کلک زد محبوبه، به بهانه آزادی بیژن وادارش کرد که باش همکاری کنه، فرستادش جنوب که یه سری کارا برش انجام بده. وقتی احساس خطر کرد اومد خونه ما، منو بچه ها رو گروگان گرفت. به فرض اینکه راست بگی، چرا این کارو کرد؟ برای اینکه از دست خودش بر نمی آمد. تو فرخ میتونست. کجاست الان؟ جنوبه. باید پیداش کنی، هر طور میتونی بگو خوش آفتابی کنه، شاید اون بتونه از مرگ نجاتت بده. نام نمی کشتنش، رفقای خودش میفرستادنش بالای دار مثل بقیه‌اش. الان چی کار داری میکنی؟ مثلا داری دلداری میدی؟ وقتی شما مقتول به بیمارستان رسوندین اون زنده بود. یادت دکتر معالجش چی گفت؟ گفت عمل به خوبی انجام شده، فکر میکنه بدنش هم میتونه مقاومت کنه، اما فرداش میمیره. قیمت طلا سه برابر میشود. شهرام چیزی راجع به محموله بهت گفته بود؟ خب چی؟ میدونی ارزشش چقدره؟ دخترش ادعا کرده که اون بوده که به شهرام شلیک کرد. البته پاسپورت و پرونده نوشته که همش دروغ بوده و به دفاع از مادرش این کارو کرده. ولی به نظر من حقیقت رو گفته. دختر شلیک کرده. تو اومدی تو خونه زندگی من چه غلطی بکنی با اون مردک؟ میژن. میژن کجاست؟ محبوب خان اگه فراخ پیداش نشه، اگه اون اموال دزدی رو برنگردونه، بهت قول میدم. بهت قول میدم علاوه بر مهری سر میژن خودم بفرستم بالای دار.